سلام به شما. امروز میخوایم یه نگاه دقیق تر بندازیم به یه سری مطالبی که از یه منبع به اسم ریستارت داریم. این منبع میره سراغ اون سوال خیلی بزرگ که خدا چیست، ولی از یه زاویه دیگه، یعنی از نگاه عرفان. درسته. میاد دیدگاه رایج دیندارا که میگه 89% مردم جهانن و خب دیدگاه بی خداها رو هم میذاره کنار. بعد در مقابلش برداشت عرفایی مثل مولوی و سعدی و حافظ رو مطرح میکنه. هدفمون اینه که ببینیم این دیدگاه عرفانی دقیقاً چی میگه، نکات اصلیش چیه و خب چقدر با چیزایی که معمولاً شنیدیم فرق داره. فقط بر اساس همین منبعی که داریم. بیایم شروع کنیم ببینیم چی دستگیرمون میشه. نکته خیلی جالبش به نظر من اینه که منبع از همون اول انگشت میذاره رو خود مفهوم خدا. یعنی میگه اصلا ریشه خیلی از دعواها و درگیری‌ها تو دنیا همینه که سر تعریف خدا توافق نیست. که اگه حذف بشه شاید درگیری‌ها هم کم بشه. آره اینم میگه، ولی مهمتر از اون استدلالش اینه که خدایی که دیندارای حالا بگیم رایج قبول دارن و اون خدایی که بی خداهای متفکر رد میکنن، این دوتا خدا خیلی به هم شبیه هستن. شبیه هستن؟ چه جالب. چطوری؟ چون میگه هر دوتاشون بر اساس یه درک ناقص شکل گرفتن و عرفان دقیقاً میاد همین درک ناقص رو به چالش میکشه. خیلی عجیبه این حرف. یعنی طبق این منبع مولوی حتی طرف اون بی خداهایی رو میگیره که خدای ادیان رو مسخره میکنن؟ بله اینطور نقل میکنه. میگه دلیلش اینه که مولوی فکر میکرده تو اون تصویری که بعضی دیندارا از خدا میسازن یه سری اشکالات منطقی هست. چه اشکالاتی مثلا؟ اشکالاتی که نمیتونن جواب بدن. چرا مثلا یه بچه بیگناه میمیره؟ یا چرا توی خلقت نقص وجود داره؟ این سوالای سخته دیگه. درسته. و این منبع میگه جواب اینا تو نگاه سنتی و رایج پیدا نمیشه لزوماً. باید رفت سراغ عرفان. آها، این همون حرف سعدیه پس که منبع ازش نقل کرده بود. ای برتر از خیال و قیاس و گمان و وهم و زرچه گفته اند و شنیدیم و خوانده ایم. انگار دقیقاً همینو میگه. یعنی هر چی تا حالا فکر کردیم یا به همون گفتن همش رو باید بذاریم کنار و دوباره فکر کنیم. دقیقاً همینه. نکته کلیدی اینه که عرفان اونطور که این منبع توضیح میده یه دانش انتقالی نیست. اینجوری نیست که مثل اطلاعات کامپیوتر از یه ذهن بریزی تو یه ذهن دیگه. پس چیه؟ یه تجربه است. یه چیز کاملا شخصی و درونی. برای همینه که به قول حلاج که تو منبع اومده میگه راههای رسیدن به خدا به تعداد نفوس بشره. یعنی هر کی راه خودشو داره. تک تک آدما؟ بله. بعد میره سراغ یه مفهوم خیلی مهم. انسان کامل. این انسان کامل فقط یه الگوی اخلاقی خوب نیست طبق این متن. میگه تنها کسیه که واقعاً میتونه خدا رو تعریف کنه و حتی یه جایی میگه روح موجودات تو دست اونه. یعنی چی روح موجودات تو دست اونه؟ یکم سنگینه این حرف. آره، یعنی انگار یه جور آینه است برای حقیقت، یا شایدم رابط مستقیم با اون حقیقته. این برداشت من از متنه. خب اگه اینجوری باشه پس شناخت خدا از دید عرفانی که این منبع میگه یه جور پیش نیازه، چون به نظر میاد اینجوری معنی کارایی مثل نماز و روزه و اینا هم زیر سوال میره یکم. دقیقاً همین سوالو مطرح میکنه. میپرسه اگه اون خدا رو اونجوری که عرفان میگه نشناسی، خب این عبادت‌ها رو برای کی انجام میدی؟ برای رضایت کی؟ آره دیگه، اون نمازی که میخونی واقعاً برای اون خدای حقیقیه؟ اون زکاتی که میدی واقعاً به خدا میرسه؟ یا فقط داری یه کاری رو تقلید میکنی بدون اینکه عمقش رو بفهمی؟ پس اصلشون شناخت است. بله، تأکیدش روی اینه. نمیگه این اعمال بده، میگه بدون شناخت عمیق شاید اون معنای اصلی رو نداشته باشن. و اینجا پای اون راه 73 وسط میاد که تو منبع بهش اشاره شده. انگار این راه 73 همون راه عرفانه که با بقیه راه‌ها فرق داره. بله، به نظر میاد نماد همون مسیر عرفانی، مسیر تجربه گرا. پس ببینید پیام اصلی که از این منبع میگیریم به نظرم یه جور دعوت به بازنگری، که آقا اون درکی که از خدا داری حالا موروثی بوده یا همینجوری پذیرفتی، بیا یه بار دیگه نگاش کن.
یه بازبینی جدی. آره، چون میگه شناخت اون خدایی که امثال مولوی و سعدی میگن با تقلید به دست نمیاد. باید خودت بری دنبالش، تحقیق کنی، سلوک کنی. یه جمله کلیدی هم داره: حق را باید مستقیما از حق گرفت. از خود حق. انگار منظورش اینه که باید مستقیم وصل شی به حقیقت. حالا شاید از طریق همون انسان کامل یا تجربه شخصی، نه اینکه از این و اون بشنوی و تقلید کنی. تحقیق به جای تقلید. دقیقاً. و این بررسی خب یه سوال نهایی هم برای شما که میشنوید باقی میذاره. این منبع ادعا میکنه که جهانبینی عرفانی یه خدای کاملا متفاوتی رو معرفی میکنه. خدایی که فراتر از تصورات ماست، فراتر از چیزایی که شنیدیم یا خوندیم. حالا با توجه به این نگاه که اینقدر روی تجربه شخصی و شناخت مستقیم تاکید داره، به نظرتون پیمودن این راه 73، این مسیر متفاوتی که منبع میگه، برای شما شخصا چه معنایی میتونه داشته باشه؟ چه مسیری رو جلوی پاتون میذاره؟ یکم بهش فکر کنید.